اگر هر شب کمتر از 6 ساعت میخوابید، مغز شما چه اتفاقی رو تجربه میکنه؟ برخلاف تصورتون وقتی که شما خواب هستید، مغز شما خاموش نیست، بلکه بیداره و مشغول پاکسازی و ترمیم خودشه. سلام، سمانه کاکش هستم، دانشجوی پزشکی در کشور چین. در این کانال درباره موضوعات علمی و پزشکی صحبت میکنم، موضوعاتی که دقیقاً به سلامت و زندگی روزمره شما مربوط میشن. و موضوع صحبت امروز ما چیزی نیست جز موضوع پر اهمیت خواب. قطعاً برای همه ما پیش اومده که به دلیل مسائلی مثل درس، کار و یا حتی چند ساعت بیشتر گوشی دست گرفتن از خواب شبمون زدیم و با خودمون گفتیم اشکال نداره، فردا جبرانش میکنم. اما مشکل دقیقاً همینجاست. چرا؟ چون ما فکر میکنیم وقتی که ما میخوابیم مغز ما هم همراه با ما استراحت میکنه، ولی اصلا اینطور نیست. زمانی که ما میخوابیم مغزمون همچنان فعال باقی میمونه و داره فعالیت‌های انجام میده، مثل پردازش اطلاعاتی که ما در طی روز یاد گرفتیم تا اونها رو به سمت حافظه ما هدایت کنه، و یا اینکه عملکرد بخش‌های مختلف بدنمون رو کنترل و هماهنگ کنه. پس وقتی که ما از خواب شبمون میزنیم، در واقع داریم اختلال ایجاد میکنیم در عملکرد اندام‌های بدنمون و مشکل از همینجا شروع میشه. در این ویدیو با همدیگه بررسی میکنیم کمخوابی چه تأثیری روی اندام‌های بدن ما میذاره و چه مشکلاتی رو با خودش به همراه میاره. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و تا انتهای ویدیو همراه من باشید. اولین چیزی که مغز با کمخوابی از دست میده موضوع حافظه هست. تا حالا براتون پیش اومده شب قبل از امتحان برای چندین ساعت مطالعه کردین، یک خواب مختصر 1 یا 2 ساعته داشته باشین و بعد فردا صبح بیدار بشین انتظار داشته باشین من شب قبل اینقدر زمان گذاشتم روی مطالعه، پس الان باید خیلی آماده امتحان باشم، ولی بالعکس میبینین هیچ چیزی یاد شما نمونده، احساس میکنین حافظه شما درست عمل نکرده و این دقیقاً به دلیل اون کمخوابیه. چرا؟ وقتی که ما اطلاعات زیادی رو وارد مغزمون میکنیم، مغز نیاز به خواب داره برای اون اطلاعاتی که وارد شده رو تثبیت بکنه. خب ما میایم خواب رو ازش میگیریم، در نتیجه مغز هم میاد حافظه رو از ما میگیره. پس دفعه بعد که خواستین شب امتحان تا صبح بیدار بمونید، یادتون باشه 1 ساعت خواب بیشتر مفیدتر از 1 ساعت مطالعه بیشتر. اما خواب فقط برای حافظه ما نیست. پس بریم سراغ یکی از عجیب ترین چیزهایی که درباره مغز انسان کشف شده. مغز انسان مثل هر عضو دیگه‌ای وقتی که فعالیت میکنه مواد زائد از خودش تولید میکنه. یکی از این مواد زائد اسمش بتا آمیلوئید هست. یک نوع پروتئینه که وقتی تجمعش در مغز ما زیاد بشه و نتونه در حین خواب دفع بشه، موجب بیماری آلزایمر میشه. دقت کنید، منظور من این نیست اگر ما 1 شب نخوابیم فردا صبحش دچار بیماری آلزایمر میشیم. تجمع طولانی مدت این پروتئین در مغز ما میتونه بیماری آلزایمر رو با خودش به همراه بیاره. و یک چیز جالب‌تر، یک مطالعه توسط پژوهشگران روی 20 فرد سالم انجام شد. در ابتدا از اونها خواسته شد 1 شب خواب کاملا مناسب و کافی داشته باشن و بعد از اون حدود 30 و 1 ساعت، یعنی چیزی بیشتر از 24 ساعت شبانه روز، از اونها خواستن که خودشون رو بیدار نگه دارن و نخوابن. بعد از اون از مغزشون تصویربرداری انجام گرفت و داخل این تصویربرداری ها مشخص شد در نواحی از مغزشون میزان تجمع این بتا آمیلوئیدها بالا رفته بود. پس در نتیجه خواب در دفع مواد زائد که به پیشگیری از آلزایمر کمک میکنن خیلی تاثیر مهمی داره. متاسفانه کمخوابی فقط مغز رو خسته نمیکنه، بلکه فعالیت سیستم ایمنی بدن ما هم تحت تاثیر قرار میده. یکم از مغز فاصله بگیر. به این فکر کن شرایطی که شما چند شب پشت سر هم دیر خوابیدید. هر روز صبح بیدار میشین،
بدون خواب کافی باز هم درس، باز هم کار، باز هم دانشگاه و با خودتون میگین اشکال نداره، آخر هفته جبران میکنه. ولی باید بدونین که بدن شما همچین موافق با این قضیه نیست. در یه تحقیق دیگه‌ای که انجام شده، افرادی رو بررسی کردن که میزان خوابشون از 7.5 ساعت به 6 ساعت کاهش پیدا کرد و حتی در این افراد با اینکه 6 ساعت خواب داشتن، فعالیت سلول‌های بنیادیشون و سیستم ایمنیشون خیلی کاهش پیدا کرده بود و بازدهی خیلی افت کرده بود. پس باید بدونین اگر کم میخوابین، در برابر عفونت و التهاب‌ها بدن شما وضعیت چندان خوبی نخواهد داشت. مسئله بعدی قلب ماست. ولی قبل از اینکه به موضوع قلب بپردازیم، دوستم توجه شما رو جلب کنم به این لوکیشن زیبا. تا اینجا با هم بررسی کردیم که خواب ناکافی میتونه حافظه ما، عملکرد مغز ما و حتی سیستم ایمنی ما رو تحت تاثیر قرار بده. و الان به مسئله قلب میرسیم. وقتی که ما در حالت خواب هستیم، بدن ما وارد فاز ریلکسیشن میشه، فشار خون ما کاهش پیدا میکنه، قلب ما آرامتر میتپه و فرصت آرامش و بازیابی خودش رو داره. پس باید بدونیم این خواب ناکافی میتونه با خطر افزایش مسائلی مثل فشار خون، بیماری‌های قلبی عروقی و حتی مسئله سکته ارتباط مستقیمی داشته باشه. یک موضوع جالب‌تر. تا الان برای شما پیش اومده که شب دیرتر میخوابین و دقیقاً همون شبی که شما دیرتر میخوابین هوس غذاهایی مثل فست‌فودها، شیرینیجات و غذاهای چرب میکنین؟ این دقیقاً به علت اینه که خواب روی تنظیم هورمون‌ها و متابولیسم بدن شما هم تاثیر میذاره. وقتی که تنظیم خواب شما به هم میریزه، تنظیم هورمونی شما هم به هم میریزه و همین قضیه روی اشتهای شما و به تبع افزایش وزن و متابولیسم بدن شما تأثیر منفی میذاره. پس خواب برای کاهش وزن هم خیلی تأثیر گذاره. میرسیم به آخرین مورد و البته ترسناکترین بخش قضیه. مطالعات علمی نشون دادن که افرادی که بیشتر از 17 ساعت به صورت مداوم بیدار بودن و هیچ خوابی نداشتن، حتی یک شورت کوتاه، مغزشون وارد حالتی میشه که اصطلاحاً اون رو اختلال ناشی از الکل نامیدن. یعنی هوشیاری به طور خیلی قابل توجهی کاهش پیدا میکنه و حتی بعد از 24 ساعت این اختلال خیلی شدیدتر هم میشه. در این اختلال شما قدرت تصمیم گیری و واکنش به موقع رو از دست میدید و همین دلیلشه که چرا میگن وقتی خواب‌آلود هستید رانندگی نکنید. تصور کنید قدرت تصمیم گیری برای شما کاهش پیدا کرده و شما پشت فرمون نشسته باشین و نتونین به موقع تصمیم بگیرین که از حادثه در جاده جلوگیری کنین. الان که با هم بررسی کردیم کم خوابی میتونه چه عوارضی برای بدن ما به خصوص مغز ما با خودش به همراه داشته باشه، قطعا این سوال برای شما پیش میاد. پس چند ساعت خواب در طی یک شبانه روز برای بدن من مناسبه؟ بین 7 الی 9 ساعت خواب در طی شبانه روز توصیه میشه. بدن شما ممکنه کمی کمتر و یا کمی بیشتر از این مقدار به خواب نیاز داشته باشه و البته که باید توجه کنین در رده سنی‌های متفاوت نیاز بدن به خواب هم متفاوت است. و اگر در حال حاضر کمتر از 6 ساعت خوابید، به عنوان مثال در طی یک شبانه روز فقط 5 ساعت خواب رو تجربه می‌کنید، شاید با خودتون بگین بدن من میتونه با 5 ساعت خواب در طی شبانه روز باز هم ادامه بده و مشکلی نداشته باشه. ولی باید بدونید که اتفاقا بدن شما مشکل داره ولی فقط عادت کرده و شما به مرور عوارضی مثل آلزایمر رو میتونین ببینید. به پایان ویدیوی امروز رسیدیم. با همدیگه بررسی کردیم خواب ناکافی میتونه چه عوارضی بر روی حافظه ما، مغز ما، قلب ما، سیستم ایمنی ما
متابولیسم و اشتهای ما و حتی عملکردهای شناختی ما داشته باشه. پس یادتون باشه دفعه بعدی که نگاه ساعت کردین و یک شب بود با خودتون گفتین فقط یه قسمت دیگه از این سریال رو ببینم و بعد میخوابم، به عوارض کمخوابی توجه داشته باشین. ویدیوی کامل و جامع درباره عملکرد مغز از طریق لینکی که در بالا گذاشتم برای شما قابل دسترسه. با آرزوی سلامت و تندرستی تا ویدیوی بعدی در پناه خدا باشید.